به نام یاد خدا و با عرض سلام، انشالله که جور، صحت و سلامت، خوش آرام باشین. خوش آمدین به یکی دیگری از برنامه‌های دیار ما. ما قبلا هم گفتیم در بامیان هستیم، ولی در بامیان در ولسوالی کهمرد. همینجا که من هستم، این قریه را به نام قریه خرگوشک میگن. همین دری را که میبینین پشت سر ما دریا از پیشتر طرف بالا به نام دره آجر است. یکی از زیباترین دره های کهمرد که بیشتر کسا باشندای خود کهمرد یا زیادتر کسایی که مهمان میان از دورترا، این مردم اونا را میبره به دره آجر، جایی که بسیار مکانهای زیبا، بسیار دید مقبول داره. شما ما را همراهی بکنید، میریم به اونجا، تصویرهای از اونجا را می داشته باشیم، قصه‌های خودمانی وطندارا یا باشنده این محل هم می داشته باشیم. پس بیننده باشیم. رسیدیم آهسته آهسته به بالای دره آجر. همین آب دریایی را که میبینین منشه ازی خیلی بالاتر هست. هنوز ما بالا نرفتیم، یعنی تازه دم شروع شده. بالاتر هم میریم، یکی از کسا هم داریم که بر ما اینجا را تعریف میکنن. ناگفته نمانم این ساحه که ما آمدیم یک زمان شاه‌ها به اینجا آمده بودن. اینجا یک جای دیدنی بود که شاه در زمانهای سابق اینجا می آمدن، کتمو فامیل و کتونمو لشکر خود از این ساعت دیدن میکردن. ای که چی گپا و چی حرفای دیگه داره، این یک نفر داریم که بودمون بالا رفته بر ما تعریف میکنه، میگه کی می آمده اینجا، در کجا میشیشته، خود زیاد گپای دیگه هم هست. پس بیننده باشین. ما گفتیم که یکی از کسا را داریم که خود که بر ما این ساحه را درست‌تر تعریف میکنه. دوم اینکه کدام شاه اینجا می آمد اینم بر ما میگه. سلام، امی قاری صاحب بگویم، مایی صاحب بگویم که من نمیفهم خودت. بله، قاری صاحب محترم. بله. خوش شدم خودت که اینجا همراه ما داریم. کامرا در خدمتت است، یک معرفی کوتاه از خود داشته باشیم، باز بر ما یکم معلومات بده برای آجر. نام ما است عبدالسلام، نام پدری ما است خواجه احمد که مشهور است به تولدار، چون 25 سال تولدار ظاهرشاه بود در میفارم. دیگه ما زیست و زندگیمون در همین قشلاق دره آجر میشه، اما در کابل هم خانه داریم. بسیار خوب. آجر اینمی در مجموعه شاجر بود که شما از دره بالاتر آمدین. از دره ابتدایی که شاید کسی شما را معرفی کرده باشه که می آجر است. گفتم. اما اینمی جایی است که از همون جایی که چیز شد، این جایی است که مثلا شاههای قدیم میمدن تفریح میکنن، اینجا پارک جور کرده بودن، تعمیر داشتن، ویلا داشتن به قول ایرانیا. یک سوال قاری صاحب، اینی کوه ازی به این شکل تو خط شده مثلا به این شکلی؟ بله. یا قبلا به تو قافله میرفت یا چه رقم قضیه است؟ این طرف پایینه که میگین؟ این طبیعی است. خب. این طبیعی است. از نقطه‌ای کوه زیادتر حیوانات وحشی از قبیل آهو، گوز، چند قسم آهوی مارخور، از این آهوی سفیدک، از این آهوی قوچ، از این آهوا زندگی میکرد. حالا ما پیدا کردن میتونیم؟ بله، گوز هم داشت، خشگو هم داشت، این کوه هر چیز بود. خشگوهای پامیری. ناگفتم اونم بیننده عزیز، شمال هم خوب سعی تیز است. دیگه این طرف همی صدای دریا که از اون بالا میرسه، این هم بسیار زیاد است. ما بالا میریم، حرفای دیگه هم از شما بیننده باشین. از قاری صاحب یک موضوع دیگر اشاره کردین، از شاه‌ها گفتین اینجا می آمد. کی می آمده در اینجا؟ در کجا می بود؟ کدام طرف جایش می بود معمولا؟ از زمانی که شخصی خود من معلومات دارم، امان الله خان اینجا آمده که اینجا چیز داشته، شکارجای داشت به نام سنقله امان الله خان، سرگ شاهی از اینجا، از این مسیر
میرفت. حال خوی سرکا خراب موترها نمیره. دو زمان او یک جیفی را آورده بود که همینطور میره سرک جور بود فقط تا جایی که شکار میکرد. که بعد از امان الله خان اینمی هر کس به نوبه خود که در رأس دولت قرار گرفتن اینمی ها دا آجر آمدن. اما در او وقت آجر یه طور مربوط به یک شاهی یا به یک حکومتی نمیشد. مستقل بود. مستقل بود از مردم بود. اما آجر که فرم که ظاهر شاه گرفت در اصل خودش بود. در دوره زمامداری خودش رئیس جمهور بود. باز آمد آجر که دید باز آجر از مردم گرفت. مردم خواست مردم گفت که اگر شما زمین میگیریم شما را در تخت پل مزار زمین میتیم یا در کاری زمین دیگه. یعنی میرخم با ظاهر شاه در اصل خودش اینجا که آمد. ظاهر شاه خود در سن دو سال کم بود که در قدرت رسید. بودم وقتی که چون شنیدگی داشت از پدران و نیاکان خود وقتی که آمد در آجر باز مردم آجر را جلب کرد. این دره آجر مورد جلب توجهش قرار گرفت. بازی گفت که قاری صاحب گپت یادت نره؟ بله. بیننده عزیز شمال بسیار زیاد تیزتر هست. اگر ممکن صدای ما کم ضعیفتر برای شما میاد یا از قاری صاحب ضعیفتر میاد معذرت، البته معذرت ما را پذیرا باشین. خیر یگان ذره مو ویلیام را بلندتر بسازین شما که صدای ما را درست‌تر بشنویم. خب میشنویم قاری صاحب ادامه بدین. دیگه اینمی به همین سیستم بازی آمد. مردم بالاخره وادار به ازی ساخت که زمین فرم واگذار بکنن بهش. خب بیننده عزیز ما دمی قسمت پیشترش آمدم. اینجا یک جای وسیع تر است، یکم وسیع شده این ساحه دیگه. ممکن بعضیایی که از جای دور دست میان اینجا شاید جای میلهشان باشه. اما تو اگه بس قاری صاحب بله. از دمو پایین تا به اینجا را هر دمو کناری دریا و یعنی آبشارهایی که تیر شدیم و یعنی اینجا خیمگاکا و چادرکاشان رو میزنن فقط اینجا تفریح میکنن تا همو قدر وقتی را که مثلا مصلحت میبینن. حالا یک گپ است باید ایره بگویم. مردم آجر بخصوص کسایی که در کوهمرد ولسوالی کوهمرد بامیان زندگی میکنن اینجا نباید دق بیارن. دوم پیر نشن. چرا این طبیعت، این آب، این فضا در هر جایی که باشه دیگه با آدم چی میگن لذت خاص هم میده. من مهمان کوهمردیا و کسایی که همیشه میبینین البته لالا کمال، اما من در شروع به شما در قسمت دیگه گفتم همکار بسیار خوب مونی جان پدرشان هست اینا و قاری صاحب محترم البته عزیز جان رفیق خوب ما کسی که ماشاءالله بسیار دست پاچه است که ما در این سفر ما را یاری میکنه. گفت ما به خاطر آمدیم که اگر شما لولیدین دخل نگاهتون بگیریم. بیننده باشین. باشنده اصلی همی آجر هستم. نام من است عبدالسلام. نام پدرم است خواجه احمد مشهور به تولدار که میخوایم از طریق شیر خودم به معرفی بگیرم. بگویم نام من عبدالسلام است. به دین پاک توفه این کلام است. تولدار خواجه احمد است ابویم. به قوم تاجیک ای یاران چی گویم. وطن بامیان آجر کاشانه ما اگر آیی کدام وقت خانه ما. به به به. بهاری آجری ها گلهزار است. همیشه وحدتشان پایدار است. بهار مدر و کمرد پرزی ملا همه روحانیون اشخاص دانا. ماشاءالله. همه فسق و فجور هم است در آنجا. از آن روحانیون استغفر الله استغفر الله استغفر الله.
سرک بود یعنی قبلا؟ سرک بود، سرک موتر بود. من گفتم که بسیار تقریبا از اینجا اگر پیاده بریم دو جایی که امان الله خان شکارجای جور کرده بود شاید ما شما در 10 ساعت نرسیم. 10 ساعت را از زمین مسیر میرفت و برو میکرد مسیر پشت سر میمون به جایش میرسید. خب ما میریم پیش. البته دونو نقطه میخوایم بریم. باش کالا او نبرای ما اینجا قاری صاحب اگر من بفتم خودت هم من نازم کرد خودم. انشالله برابر شدید. این البته جای هست که او از اینی طرف هم میایه به این شکل اینمی کم باقی مونده او از اون طرف هم میایه، یعنی او از دو طرف میایه. تو باش پیشتر بریم. همینجا که من استاده هستم پشت سر حوض چگک یا دریا چگکی هست که می اوی که در دریا روانه است کمش از این طرف میایه و کم دیگه هم بالا به این شکل یک سوفک داره از اون طرف میایه. یک چیز دیگه که خود همی عبدالسلام قاری صاحب عبدالسلام برای ما گفت اینجا گفتین زیارت است. چه رقم؟ زیارت است بله، یعنی امی آبی که در سطح ولسوالی کمر سرچشمه گرفته از این نقطه‌ای که خودتان معرفی کردین از این نقطه است که دیگه از اینجا سرچشمه گرفته و انتهایش تا قندوز میرسه و یعنی اینجا زیارت بوده به نام زیارت چلمرد چلتن میگن. چلمرد چلتن. از این طور ما یک چیزی این طور یک داستانی شندگی داریم. اما از این طور یک مدرک یا اسنادی نداریم که واقعیتش خوب به ما معلومات باشه. خب کسایی که در این زیارت یکم کمی به احترامی کردن صدمه‌های بسیار جدی دیدن که هیچ از اینجا پیش نرفتن. اکثریش دمو پولی که فیلم برداری شد در اونجا دو رفت یا اینجا یگان صدمه دیدن از کوه سنگ آمد زد یا کسی که اینجا کفتر داشت اینمی کفتر زدن کتی مرمی در مثلا قماندانای دوره جهاد و مقاومت که اینجا در تفریح میمدن یعنی ها که زدن و تفنگ بولک شد حتی یکی نیکی هم دوستی که در اطرافش بود یار زخمی ساخت. یعنی چلمرد چلتن زیارتش اینجا هست. یعنی در اینجا اگه او بازی بکنه آدم او از این مثل می طرفی که از تو طرف درم او میاد یخ هست؟ بسیار یخ هست. او در تابستان خیلی سرد است، در زمستان که هست خیلی گرم است. او یک کسی به نام مولانا صاحب بلخی میگه اینجا پودینه میشه از این ترگکا میشه. این پودینه ازی بله این پودینه ازی جوار داره. بیخی پودینه ازی نامی هست در دوایی میبرن در دوایی مثلا بله دیگه یعنی آب از اینجا امریکایی ها دمو بوشکایشان پر میکردن میبردن در کندکی که در مدر داشتن اینجا در استفاده میرسن. البته اینی چیزی را که میبینین قاری صاحب به نام چی گفتی را؟ به نام تره میگیم. تره میگن ایره. در منطقه ما در محل ما تره تیزک میگه میره. همون تره سقای تیزکش داد است. چرا تره تیزک میگن؟ من گفتم امی برگاه از ایره که میچشن تند است یک رقم نه تو تندتر هست. اینمی ساحه کلن تا اونمون بغل اینمی چی هست و ایره قیمت هم گفتن هستن در بازارها کم پیدا میشه. پودینه ازی نانو ازی را مردم در دوایی میبره. در اصل یعنی از اینمی بعد چون امسال خوشسالی بود در این منطقه خوشسالی مردم زیاد تعدید کرد حیوانات میان اینجا در چریدن یاره اینطور یک کمکی که پایشان خراب کردن. اگر نه هر سال که میمدی در این موسم بسیار بلند میمد بسیار کبود میکرد دیگه. از این به بعد انشالله تعالی این رشد میکنه و این منطقه سرسبز میشه و این فضا را تبدیل میکنه به یک جای دیدنی. سلامت بیننده عزیز، شما هم بیننده باشین. حرفای دیگه هم هست، جاهای دیگه هم هست که به شما به تصویر میکشیم.
خب دوستان عزیز، ما از بالا آمدیم پایین. همین لحظه همین دروازه روبرو را که میبینین طرف داخل گفته فارم هست، فارم مایز دیگه. فارم ماهی قزلالا شاید اولین تکثیرگاه ماهی در افغانستان همی باشه. خب خیلی میریم داخل، بود قصای دیگر هم داخل داشته باشیم، بیننده باشیم. ما در داخل خود فارم هستم، فارم نگهداری ماهی است. ماهی قزل لالا گفتیش؟ قزلالا، ماهی قزلالا، فارم دره آجر. فارم دره آجر، ماهی قزل لالا. البته از یک از کسای پرسان کردم که همیجا کارمند است، البته کسی نیست که جا میتونیم صحبت های از اون کلانشان داشته باشیم، ولی قایص صاحب مقدر معلومات داره. از ایشون میگفت در سال 1395 یک دانه تخم میزی رو گفت از کانادا آورده بودن. اما تا پس بعد از او گفت نسل گیری کردن. خب اینا رو بر ما بگو کیا نگهداری که میکنن، تلفاتشان یایشان. بعد از زمین که زمین شایی در آجر به فروش رسید در سال 1395 بینمی مردکه اصلیتش هست از مردم علی تسنن مرکزی بامیان از قریه تیبوتی میشینه. دیگه این آدم یک چیز شرکت های ساختمانی داشت، آمد همین زمین گرفت و اول ایره با همو قماندان های امان الله گذر ایره شریک ساخته بودن. دوباره بازی فارم که جور کرد و سری ازی زیاد مصرف از اینه برداشت و خود سهم خود گفتن که به ازی واگذار کردن، میگفتن ما از این فارم خلاصی آدم تخم این ماهی را از کانادا آورده گیست. در اینجا بسیار مصرف کرده گیست، فعلا ماهیش بسیار ضعیف است، دان نداره. بله بسیار تلفات داده. این شرکت های ازی آدم بعد از فروپاشی حکومت پیشتر برشکست شد. این آدم بسیار قرضدار و اوگار و توانی است. دیگه یعنی فارم ماهیش از اینجا انتقال داده میشه، در داخلی همین محل فروخته میشه، کیلوی 600 افغانی. از اینجا میبرن در کابل در شهرینه هتل دارن، کیلوی 1600 1700 1800 افغانی به فروش میرسه. جای بسیار دیدنی. این پرورش، این نوع پرورش در دره آجر، این نوع ماهی را پرورشش بسیار خوش کرده. حالا ما که بگیریم مثلا یک کیلو به ما چقدر خواهد دادن؟ والا دیگه دیده شو شاید بگیرن 500 اگر مراعات کنن، اگر نکنن اونمو 600 روپه دیگه. خوبه بیننده باشین. اگر شد از اینجا ماهی میگیریم، باز یک رفیق ما پالوان از دیگه ماشاءالله بر ما ماهی را آماده خواهد کرد. تشکر از خودتم قاری صاحب. بیننده باشین. جای پیشتر میریم، حرفای دیگه هم داریم، تا پایین باشین برای ما. در شروع بر شما گفته بودم که اینجا ساحه شاهی است. بله من لحظه جایی که ساده هستم، قاری صاحب یگان گپای جالب اینجا رو بر من زد که شاید دور از تصور خیلی ها باشه، خیلی شاید باور کردن نتونن، اما میگن ظاهرشاه اینجا خانه‌اش بود، فارم داشت و بعضا به شکار هم میامد. چی گپای دیگه داره خود قاری صاحب میگن. قاری صاحب با ما یکم معلومات بده که ما یکم ما را حیران ساختی. ظاهرشاه یعنی اینجا دمی چیزش بود، تعمیرش بود، تعمیر بسیار زیبا داشت اینجا. عالمه است یعنی. دیگه اوضاع بازی داشت که اینجا از کاشی‌های رنگارنگ کار گرفته شده بود. دیگه تعمیرش تخریب شده. چندین تا حوض یا بازی داشت اینجا، خارجی‌ها زیاد می‌آمدن، توریست‌ها.
و در آخر همین مسیر اینجا یک جایی را غوغاسار میگه که اونجا زمینای زیری آب شده، یعنی زمینای آبی زیاد داره. اونجا جایی همین تفریحگاه کل پادشاهای کشور مخصوصا از ظاهرشاه که اونجا میرفت شکار میکرد دیگه. او وقت در روز زمان اینجا کشت نمیشد، کشت چیز نمیتونستن مردم که دیقان کشت نمیتونست به خاطر که آب از کو میمد اینجا رو میخوردن. آب اینمی سرگاه میمد، اینجا میمد به هزارها دانه دیگه. از اونجا میمد اینمی تعمیر امان الله گذر که معلوم میشه، اینمی اینجا تپه جور کرده بود دیگه. درختای رنگارنگ، درختای بسیار زیبا از جایهای مختلف اینجا آورده بود، اینجا غرس کرده بود و یعنی اینجا توریستا چادرگاه خود میزدن. شکار در کجا میکردن؟ شکار زیادتر در مقوقاسار میکردن، شکار در یعنی مسیرها میکردن. این سر بلندی ها دیگه اینجا میشش یک 4 تاره راهی میکرد از اون طرف به هزارها دانه آهو میمد، فقط یک از مابین 1000 آهو یا 2000 آهو یک 2 تا 3 تر شکار میکرد. اموی که شاخش بزرگتر میشد باز اینجا سانتی میکرد، باز میگرفت میرفت. ولی یک سوال شاید از ذهن شما هم خلق شده باشه، شما که نمی‌جا هستید. بله. چطور مثلا ظاهرشاه اینجا رو انتخاب کرده به خاطر اینکه تفریح فقط به خاطر اینمی آب و هوایش، به خاطر اینمی که شکارجای بسیار زیبا داشت. طبیعت داره. بسیار طبیعت زیبا داشت. حالا خود شک نداریم که طبیعت بسیار مقبول داره. بخیر باش، بسیار زیاد تشکر قایصر. بخیر باشین. وطندار عزیز بیننده باشین. هنوز جاهای دیگه هم هست، حرفای دیگه هم هست از وطندارا می داشته باشیم. در خود کوهمرد دره آجر.